این ساده ترین و بهترین روش تهیه فلافل هست که از وانرفتنش مطمئنی و طعمش هم عالیه. با اکوکوک و فوتوفنه فلافل ترد همراه باشید. 1.5 لیوان نخودی که از شب قبل خیس کردید، 2 حبه سیر، 1 عدد پیاز، 1 عدد سیب زمینی، 1 مشت جعفری، 2 بار با سری ریز چرخ گوشت چرخ کنید. اگه چرخ گوشت ندارید داخل غذاساز هم میتونید این کار رو انجام بدید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. وقتی بافتش به این صورت خمیری شد، ادویه ها رو اضافه و مخلوط کنید. ادویه: نصف قاشق چایخوری پودر جوز هندی، تخم گشنیز، زیره، بیکینگ پودر، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، پودر انبه، زردچوبه و 3 قاشق چایخوری نمک. میتونید حتی مواد فلافل که آماده کردید داخل فریزر نگهداری و هر موقع که نیاز دارید بیرون بیارید و به راحتی سرخ کنید. یکی از ترفندهایی که فلافل فروشی ها برای تردتر و پفکی شدنش انجام میدن اینه که ترکیبی از بیکینگ پودر و جوش شیرین رو بهش اضافه میکنن. مواد رو داخل قالب فلافل بزنید. بهتر موادتون رو قبل از سرخ کردن 2 ساعت داخل یخچال استراحت بدید. داخل روغن داغ بندازید و بعد حرارت رو کم کنید تا مغز پخت بشه. بهتر روغنتون حتما داغ باشه وگرنه ممکنه فلافل ها وا برن. از روغن خارج کنید و روی دستمال بذارید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. کنار گوجه، خیارشور و هر مخلفاتی که دوست دارید سروش کنید. اینم از ساندویچ فلافل خوشمزمون که با سس کچاپ خیلی میچسبه و لذت بخشه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.